و خطبه های این هفته نماز جمعه بهره مند بگردانند با ذکر صلواتی مهدی پسند بر محمد آل عصر جمعه متعلق با آقا محمد زمان جسدنا نسل عسکری روی الالفضال العالمین امام الزمان جان جانان خطبه خان سلامتی حضورش سلامتی منتظرانش مهدی باوران و مهدی باوران سلامتی ولی امر مسلمین مقام معظم رهبری تدیه کنیم سلوات قرها و دشمن شکن بر محمد آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين سيما بقية الله في العالمين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ إلى الله. أوصيكم عباد الله بتقوى الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. خداوند همه شما بزرگواران رو و حقیر رو با بخشش بیکران خودش با غفران و رحمت و برکت خودش در این جمعه‌ای در این عید روز جمعه مهمان بفرماید و همه ما رو از اهل تقوا قرار بدهد. برادران ما، برادران عزیز، سروران گرامی، خواهران محترم، در منطق قرآن مرگ به یقین یاد شده. خیلی تعبیر دقیقی است. در منطق قرآن به مرگ میگوین یقین. در دو آیه حداقل این مطلب رو داریم. در سوره مبارکه مدثر آیات 40 تا 47 یک سوال و جوابی است بین بهشتیان اصحاب الیمین و جهنمیان. بهشتیان از مجرمان که اهل جهنم هستند سوال می‌پرسند چی شد شما مجرم شدید؟ چه چیزهای باعث شد که شما داخل جهنم بشوید؟ جهنمیان پاسخ میدن، 4 تا مطلب رو بیان میکنن. قالوا، جهنمیان گفتن لم نکن من المصلین. اولین مشکل ما اینه که اهل نماز نبودیم، نمازگزار نبودیم، به نماز اهمیت نمیدیم، یا نمیخوندیم یا اهمیت برای ما نماز نداشت. که از مسائل مهم برای من و شما مسلمانان، برادران خواهان عزیز، توجه کنیم نمازمون اول وقت بخونیم. هم نماز صبح و هم ظهر و هم عصر و هم مغرب و عشا رو توجه بکنیم به نماز. تلاش کنیم به جماعت بخونیم، تلاش کنیم نوافلش رو بخونیم. میگن لم نکن من المصلین. اولی. دوم ولم نکن نطعم المسکین. ما مسکین رو، بیچاره رو طعام نمیدادیم. گفتیم به ما فقیر به ما چه ربطی داره؟ کسی که فقیر شده ما چی کارش داریم؟ اینم توی وضع الان ما که متاسفانه مشکلات اقتصادی داره به مردم فشار میاره. ما زندگی خودمون رو میکنیم، دیگران به ما ربطی نداره. و کنا نخوض مع الخائضین. ما با اهل باطل همراهی میکردیم. هر سخن باطلی که پخش میشد ما هم دنبالش رو میگرفتیم. الان که فضای مجازی زیاد شده هی پخشش میکنیم. یه سخن باطل من دیدم پخش شده که ای مسئولین جمهوری اسلامی، ما که در کشورمون مشکل داریم چرا مثلا به حزب الله کمک میکنیم؟ فلسطین به ما چه ربطی داره مثلا؟ اینو هی پخشش میکنیم. کنا نخوض مع الخائضین. 4 و کنا نکذب به یوم الدین. ما روز قیامت رو تکذیب میکردیم. هرچی از همین دنیاست دیگه. به طرف میگه آقا تو این همه پول میذاری، این زمین رو میگیری، اون کوه رو میگیری، اون کارو میکنی، زمین خالی میکنی، کوه خالی میکنه. خب مگه قیامتی نیست، خدایی نیست؟ میگه حالا فلان دنیا رو دریم.
و کنا نکذب بیوم الدین. این کارهای مجرمانه ما ادامه داشت حتی اتانا الیقین، تا مرگ ما رو در آمد. یقین یعنی مرگ. چرا مرگ یعنی یقین؟ چون وقتی که مرگ آمد همه پرده ها کنار رفت، همه حجاب ها کنار رفت، ما حقیقت رو دیدیم. یقین همین دیگه، یعنی دیدن حقیقت. اعتقاد جازم ثابت میشه یقین. ما دیگه فهمیدیم حق چیه، ما عین حق رو فهمیدیم، خود حق رو فهمیدیم هر چی که کردیم بی خود بوده، هر چی که تو این دنیا گشتیم و کار کردیم و زحمت کشیدیم همش بی خود بوده. به تعبیر قرآن عاملتون ناصبه، کار کردیم سختیش فقط به دست ما بود، هیچ دیگه نه. حتی اتانا الیقین. برادران من، برخی از ما صاحب یقین نیستیم، بسیاری از ما نیستیم، اصلا نمیدونیم پشت پرده چه خبره، این عمل ما نتیجهش چی میشه، با حقیقتش ارتباطی نداریم، خیلی ساده زندگی میگیم. دلیلش رو امیر مومنان صلوات الله و سلام علیه در اون باید فاذا ماتم تبهوا. مردم خوابن، خواب غفلت، خواب شهوت، خواب نفسانیت، هممون خواب. حالا شما انشاءالله نبنده خواب. و اذا ماتم تبهوا، وقتی مردن تازه بیدار میشن. عجب چیزی بود با توجه نکردیم. این همه خدا نعمت به ما داد، ما به همش بی توجه بودیم. وقتی که انسان خواب باشه یقین دیگه معنا نداره که. خب ببینید امام سجاد صلوات الله و سلام علیه در دعای 20 صحیفه سجاده چی میفرماید؟ وجعل یقینی افضل الیقین. خدایا یقین من رو بهترین یقین قرار بده. یعنی یه یقینی به من بده که در اون جگه هیچ شکی توش به نباشه و این یقین من رو مجبور به عمل بکنه، عمل درست، عمل صالح. وظیفه‌مو درست تشخیص بدم، درست برای خدا هم وظیفه‌مو انجام بدم. وجعل یقینی افضل الیقین یعنی منو به عمل صالح بکشونه، یقین داشته باشم هر کاری که میکنم یقین باشه. وگرنه حتی اتانا الیقین، مرگ میاد به ما نشون میده چه اتفاق افتاده. مرگ میاد من و شما رو میفهماند که در این 60 سال، 70 سال، 50 سال کمتر بیشتر در دنیا چه کردیم و چه میکنیم. خب این دستور جامعه است، حواسمون رو جمع کنیم. حالا این یقین با کار علمی حاصل میشه. من فلسفه بخونم، عرفان بخونم، فقه بخونم، یقین حاصل میشه. خب فلسفه خیلی علم شریفی است. حکیم شخصیت والا مقامی است. فقه خیلی علم شریفی است. فقیه شخصیت والا مقامی است. عرفان خیلی علم شریفی است و عارف شخصیت والا مقامی است. اما اینها با عمل عبادتگونه فقط حاصل، با بندگی خدا. اگر میخواهیم من و شما افضل یقین پیدا کنیم، راهش بندگی خداست. برادران من، خواهران من، عزیزان بزرگوار ما، توجه داشته باشید. راه کسب یقین تقواست. باید قلب من و شما نورانی بشه و تو یقین در قلب من و شما بنشینه. باید با بندگی خدا، با عبادت، با نماز، با روزه، با خدمت کردن به خلق، خدمت صادقانه و خالصانه، با پرداخت واجبات شرعی یقین رو حاصل کنیم. ببینید دستور جامعه خداوند تبارک تعالی به پیامبرش چیه؟ هیچ شخصیتی در عالم والاتر از پیغمبره. این دستور خدا به پیغمبرشه. فسبح بحمد ربک. پیغمبر ما، تو خدا را تسبیح کن و تمجید کن. زبانت، عملت تسبیح و تمجید خدا باشه. هم به زبان بگی هم در عمل.
و کن من الساجدین و از سجده کنندگان باش، برای خدا سجده کن، در برابر خدا به خاک بیفت. و عبد ربک حتی یأتیک الیقین، پروردگارت رو بندگی کن تا یقین تو را برسد، دریابد. بندگی خدا بکن تا به یقین برسی. راه رسیدن به یقین بندگی خداست. من باید تأسف بخورم، هممون باید تأسف بخوریم، باید نگران باشیم. ببینید الان یک مسئله کوچکی واسه ما پیدا میشه، یه چیزی رو گم میکنیم، چقدر نگرانشیم. اگه چیز با ارزش هم باشه ظاهری چقدر نگرانش میشه. اگه یه فرصت رو از دست بدیم، جوان ما فرصت کنکور رو از دست میده، میتونسته مثلا دانشگاه تهران قبول بشه، حالا قبول نشده، چقدر تأسف میخوره. ما میخواستیم یه معامله انجام بدیم، حواسمون نبودیم، معامله از دست ما رفت، بعد زمین گرون شد، چقدر تأسف میخوریم. 20 سال گذشته میگیم که اگه اون زمین رو ما خریدیم در فلان جا الان چی میشد، هنوز داریم تأسفش رو میخوریم. اما اینو تأسف نداره، اینو مسئله زودگذر دنیوی است. جمعش بکنی چند سال بیشتر نیست. تأسف اصلی تأسف دائمی و ابدی است که ما از خداوند سبحان محجور بشویم، ما در حجاب بمانیم، وقتی که پرده ها برافتد، حجاب ها برداشته بشود، ببینیم که ما در جنب الله نیستیم، ببینیم که دستمون خالی است. این خیلی سخته. بعد از مرگ که یقین بر ما اومد، اون موقع ببینیم دستمون خالی است، این دست هیچ توش نیست، هیچ چیزی برای عرضه کردن به خدا نداریم. خیلی سخته. برادران من، خواهران من، مراقبت از خودمون بکنیم، از خودمون محافظت بکنیم، تلاش کنیم زندگیمون رو با عبادت خدا سپری کنیم. وقتی بنده خدا باشیم گناه نمی کنیم، تلاش میکنیم در آلوده نشویم، تلاش میکنیم هر چیزی هم کس برای خدا انجام بدیم، تلاش کنیم، کوشش کنیم بندگی جوری انجام بدیم که مثل اینکه داریم خدا رو میبینیم. این سخن بسیار عالی و جز قرآن سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. عبد الله که انک تراه، و خدا رو به گونه بندگی کن مثل اینکه او رو داری میبینی. جلو خدا ایستادی، در پیشگاه خدا هستی. خب اینجوری باید نماز بخونیم. ما جلو خدا ایستادیم، با خدا داریم حرف میزنیم. فإن لم تکن تراه فإنه یراک. اگه تو هم خدا نبینی، خدا که داره تو رو میبینه. اینجوری خدا رو بندگی کن. انشاءالله که خداوند به همه من شما تقوا عنایت بکنه، قلب من شما رو با تقوا نورانی بکنه، و انشاءالله یقین افضل یقین به همه من شما عنایت بفرماید که افضل یقین حق الیقینه، که انشاءالله ما ببینیم حقایق متعالی رو و بجز برای خدا برای کسی دیگری کار نکنیم. غفر الله لنا و لکم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.